حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله از قاتل حمزه گذشتن، اما از قاتلی که کسای دیگر را در بدر و احد و حنین و خندق و اینا کشته بودن از اونا هم گذشتن. یعنی نه حکم شرعی نه. و کافر بوده که کشته و حالا مسلمون شده. الاسلام یجب قاعده شده که بگیم قصاص ازش نمیگیرن، اما پولم نمیگیرن، اون معلوم نی. این محل خلافه. 2 مسئله است. یه مسئله اینه قصاص نیست. اگر کسی در حال کفر کسی مسلمونی را کشت و بعد مسلمون شد قصاصش نمی کنن، اما دیگه ازش نمیگیرن. این محل خلاف.